خانوم من یه ساعت 6 نمیشه یه رو به هفته فهمیدی؟ قبلا بهتون فرموده بودم بستگی به مامان جونم داره. تازه خاله‌ام اومده بود اینجا. اوه پس یعنی برای کارن خانم یه خواستگار دیگه هم اومده از اون خوبا پول داره؟ بله آقا فؤاد، دوباره واسم خواستگار اومده. حالا به خاطر خدا یه کاری بکن. من فکر میکنم الان فقط خواستگارا میان و خیلی زودم عروسی میشه. آره کارم خوب نیست. بذار یه کار خوب گیرم بیاد. جلوی دستم مامانم خالیه، نمیتونم چیزی بگم. بابامم که کلاً طرفدار مامانمه. خوبه بس همین ای امشب بابا عروسی. وایسا، حالا گوش کن چرا قاطی میکنی؟ من یه فکری دارم. خب ببین من همراه تخصص کارمو ادامه میدم و به موقعیت خوب که رسیدیم با هم دیگه ازدواج میکنیم. تا تمام شدن درس من فقط و فقط یه سال دیگه مونده. میتونم تا یه سال مامانو راضی نگه دارم، ولی بعد از اون دیگه هیچ کاری نمیتونم بکنم. یه فکری دارم، یه ایده. نمیتونی به خاطر من یه سال خودتو بندازی؟ میشه یا نمیشه؟ این چه حرفیه میزنی تو؟ حرف یه ساله. خب که چی؟ دیوونه شدی؟ به خاطر جناب عالی یه سال کامل بیفتم؟ تازه اگرم بیفتم مگه مامانم منو میبخشه؟ تازه‌شم فؤاد، اون خیلی واسه درس خوندن من زحمت کشیده. من نمیتونم همچین کاری بکنم. تو امروز جلوی ندا زبونت قفل بود؟ ها؟ تو اصلا میدونی ندا کیه؟ ندا طرفدار سرسخت مامان جون منه. هر حرفی که بشه میدوه میره به مامانم میگه. خب من چه جوری با اون حرف بزنم؟ یه قول باید بهم بدی. میدی؟ تو به جز من با هیچ کس دیگه ازدواج نمی‌کنی. فهمیدی؟ من به جز تو با هیچ کس دیگه ازدواج نمی‌کنم. قول میدم. اما اگه مامان جون خودت قبول نکرد بعدش چی؟ بعد من حرف مامان جون قبول میکنم و با یه دختر دیگه ازدواج میکنم. چیکار میتونم بکنم؟ خیلی خوب، تو برو یکی دیگر رو بگیر. دیگه هم نمیخواد به من زنگ بزنی. کارن کجا میری؟ وایسا یه لحظه. ای بابا نرو، گوش کن. ای بابا